آقا سیزن جدید کال آف دیوتی بالاخره شروع شد و دستخوش تغییرات عجیب و غریبی شد این سیزن. امروز تو این ویدیو اومدیم که با هم دیگه یه نگاهی به تغییرات سیزن جدید کال آف دیوتی بکنیم، ببینیم که چه چیزایی تغییر کرده، چه چیزایی بهتر شده، چه چیزایی شاید بدتر شده، نمیدونم، شاید چیزایی باشه که تغییر کرده و بدتر شده. حالا قراره با هم دیگه یه ریویو بکنیم به تغییرات سیزن جدید طبق روندی که چند سال کال آف دیوتی در پیش گرفته اکتیویژن. اینجوریه که یه تایمی رو تا یه سیزن به خصوصی میاد، مثلا سیزن 10، سیزن 11، 12 و یه دفعه برمیگرده سیزن 1. یه انگار یه فصل جدید شروع می‌کنه، یه چپتر جدید شروع می‌کنه، برمیگرده سیزن 1. الان تو این ویدیو قراره که با هم دیگه ریاکت ریویو ریز به تغییرات سیزن جدید بکنیم، مثلا توضیحات بدم و ببینیم که اصلا چجوری شده، بهتر شده، بدتر شده. پس قبل که بریم سراغ ویدیو، سابسکرایب فراموش نشه، لایک هم که دمتون گرم دیگه. اینا اولین ویدیویی که من داخل کانال میذارم و بعد از این خب قراره خیلی ویدیوهای متنوع دیگه بذاریم، چالنج‌های مختلف، گیم پلی‌های مختلف و حتی ویدیوهای آموزشی خیلی زیاد داریم تو این کانال. پس حتما سابسکرایب رو بزنید که کانال رو گم نکنید. بدون معطلی بریم سراغ اصل داستان. همونطور که میبینید روی خود صفحه هم میبینید تغییراتش، بک‌گراندش دیگه یکم مهمترین تغییراته که توی تمام سیزن‌ها، هر موقع سیزن عوض میشه بک‌گراند بازی هم عوض میشه. حالا این مسئله اینجا این سیزن هم مستثنا نیست، بک‌گراندش رو عوض کردن. اما چیزی که خیلی این سیزن تغییر خیلی چشمگیری داشته تنظیمات. حالا اول ما میریم سراغ تنظیمات، بعد میریم سراغ لودات، بعدش هم که طبق معمول بتل فست سیزن رو یه نگاهی با هم دیگه میندازیم، ببینیم که چی اضافه کردن، اسکینا چطورین، خوبن، بدن یا حالا هر چی. بدون معطلی میریم سراغ تنظیمات. اول چون تنظیمات همونطور که میفکرم تا الان خودتون دیگه دیدیدش دیگه، من یه مقدار دارم ویدیو رو دیر میذارم، برای همین احتمالاً خودتون تا الان تنظیمات رو کامل دیدید. ولی حالا اونایی که متوجه نشدن یا ندیدن هنوز، تنظیمات کلا عوض شد. کلا چی میگن، رابطه کاربری تنظیمات کلا عوض شده. حالا خود گزینه‌هایی که قابل تنظیمن همونان، یعنی عوض نشده آنچنان، ولی شکل و ظاهرش کلا عوض شده. چیدمان صفحه تنظیمات و اینا همش عوض شده. پیجایی که داشتن، نمای کلیشه. حالا بخوام یه توضیح بدم، اولا که میدید همینطور خیلی کمتر شده تعداد چیزایی که توی پیج تنظیمات بوده، در واقع دسته‌بندیاش کمتر شده، اومدن خیلی خلاصه وارترش کردن. آدیو انگرافی، سنسیتیویتی و قبلا مثلا یه چند تا یوزر اگریمنت و نمیدونم چیزا داشتیم، الان همشو کردن توی یوزر ستینگ. تمام تنظیماتی که مربوط به یوزر و اکانت اومد توی یوزر ستینگ. سنسیتیویتی همونه، اومدن این بالا زامبی کلاسیک و آندد سیج اومدن تغییر جداش کردن. در واقع قبلا یکی بود، الان جداش کردن. آدیو انگرافیک هم که همونه. کنترلز هم دیگه مربوط به کنترل خود بازیتونه، هاد و فایر مود و کلا کنترل بازیتونه. حالا آخرش هم بخش دسته هم اضافه کردن، اونایی که با دسته بازی میکنن هم اضافه کردن به آخرش. خیلی تنظیمات عجیب غریبی نداره، همون قبلیان. بخش بیسیک هم که بازم همون گزینه‌هایی که طبق معمول آن و آف میکنید. حالا این قسمت ویپن ستینگ، تنظیمات اسلحه‌تون، حالا همون گزینه‌هایی که ایم اسیست و فیکسد آر فایر باتون و نمیدونم جویستیک و همونان، هیچ چیز خاصی اضافه و کم نشده، همونان، فقط شکلشون عوض شده، یه شکل خیلی شیک‌تر گرفته. به نظر من این شکلش خیلی قشنگ‌تره، یه شکل شیک‌تر گرفته و تنظیمات هم همونان، هیچ فرقی ندارن. حالا خودتون یه دور از اول نگاه کنید میبینید دیگه، قسمت FOV، قسمت ADS، قسمت فانکشن ستینگشه، مثلا نیدا و اون آیتمایی که میتونید توی فایت‌ها استفاده کنید، همون گم نید و اینجور چیزا دیگه. اینا قسمت اسلاید، قسمت جیروسکوپشه که کلا مثلا آلویز آن اسپرینتشه، کلا همونه. هیچ تغییری نکرده، هیچ تغییری تا الان انجام نشده توش. بالا بی آرمودش هم که باز همونه، زامبی کلاسیک و آندد سیجش هم باز همونه، یعنی اومدن این دوتا رو جدا کردن، آندد سیج و زامبی کلاسیک اومدن جدا کردن. حالا اینکه اومدن جدا کردن اینا رو، یه حسی به من میگه که خب شاید این به این معنیه که شاید بخواد دوباره مود آندد سیج رو برگردونن. فعلا که نداشتیم ما. ببینم آندد سیج رو آوردن، نه آندد سیج رو فعلا نیاوردن، حالا تا بعد ببینیم، شاید بعداً خواستن برش گردونن. این از این. اما یه بخشی که جدیداً اضافه شده، حالا میخوام توضیحاتی بدم درباره ستینگش، بخش فیوریت. بخش فیوریت چی به شما میگه بچه‌ها؟ بخش فیوریت اینجوریه که مثلا یه تنظیماتی رو شما خیلی باش کار دارید، مثلا سنسیتیویتی، شما بخش سنسو خیلی قراره مثلا بالا پایین کنید، خب
هنوز سنستون رو پیدا نکرده، قراره بالا پایینش کنید خیلی. خب این مسئله به جای اینکه هی شما نیم ساعت بخواید بیاید داخل تنظیمات، بیاید داخل سنسیتیویتی، هی بکشید پایین، بعد اون قسمتی که میخواید تغییر بدید و هی مثلا بگیرید دنبالش پیداش کنید، 2 دقیقه این ستاره بغلش رو میزنی، چی میشه؟ ساکسسفولی فاوریت، میاد توی قسمت فاوریتتون. حالا اینجا شما دیگه تمام تنظیماتی که میدونید باش خیلی کار دارید و اد میکنید تو این قسمت و دیگه فقط از همین قسمت تنظیم میکنید بازیتونو، مگر اینکه حالا یه تنظیماتی باشه که مثلا سالی یه بار بخوای عوضش کنی. ولی تنظیماتی که خیلی دم دستی تره، مثلا همون هادتون، لایات هادو معمولا خیلی عوض میکنن دیگه، ADS تون، چه میدونم همون سنسیتیویتی که گفتم، یه سری تنظیمات گرافیکی حالا بعضیا مثلا خیلی ممکنه عوض بکنن، اینا میتونید ادش کنید تو قسمت فاوریت و بعدش هم چیزش کنید دیگه. اینجا هر چقدر که بخواید تنظیم بکنید و هر چقدر میخواید بیاید تو همین قسمت دیگه. از این قسمت نمیایید بیرون، هی برید نیم ساعت بگردید دنبال تنظیماتش. همه تنظیمات مورد نظرتون میتونید تو این سکشن جمع کنید. و قسمت بی آر و زامبیش هم همین مدل دیگه، تنظیماتی که مربوط به بی آرتونه، بتل رویالتونه میاد تو این قسمت، زامبیتون میاد تو این قسمت، آندرسیج میاد تو همین قسمت، هیچ فرقی نداره. این از یکی از مهمترین بخشاییه که توی این سیزن تغییر کرده و من خودم به شخص خیلی خوشم اومد از این مسئله. یعنی به نظر من واقعا خیلی بهتر شده تنظیمات، حداقل از نظر من خیلی بهتر شده. اما بخش دومی که بازی تغییرات اساسی بهش داده، بخش لودات. حالا خود لودات تغییرات آنچانی نکرده، حالا من که لودات من که نیست، مثلا حالا یه لودات که خودم باش بازی میکنم، لودات تغییرات آنچانی فعلا نکرده. یه بخش اضافه کردن به کل بازی تحت عنوان وایلد کارت، یا همون پرکای خودمونه، یه نوع پرکه. در کنار این پرکا یه نوع پرک دادن وایلد کارت. حالا این وایلد کارت قراره چیکار کنه؟ ببین آخرش من توضیحاتی به شما بدم. من 4 تا وایلد کارت فعلا توی مولتی پلیر اضافه کردن ها. توی بتل رویال هم وایلد کارت های خیلی بیشتری اضافه کردن که حالا من احتمالاً شاید یه ویدیو جدا اصلا برای اونا بگیرم، همه‌شون رو براتون توضیح بدم که چی ان. ولی توی مولتی پلیر فعلا در حال حاضر 4 تا وایلد کارت بیشتر ندادن. وایلد کارت از اولی هم بخوام براتون چیز کنم، اینو میذارم آخر چون خیلی مهمه. فکر کنم خیلیاتون هم میدونید چیه، ولی آخر سر براتون توضیح میدم. وایلد کارت اول یا همون پرک اول پرک گرید قسمت رد، فعلا ردش رو اضافه، قرمزش رو اضافه کردن. حالا این چی میگه پرک گرید قسمت رد؟ شما وقتی اینو انتخابش بکنید، من خودم هنوز اینا رو باز نکردم، اینا رو باید رنک مولتی پلیر بازی کنید، از این کوینا بهتون میده، هر 100 تاش یه دونه از این وایلد کارت رو میتونید باز کنید. من فقط فعلا اولی رو باز کردم. اما پرک گرید رد یا قرمز، پرک اضافه قرمز، بخوام توضیح بدم خیلی ساده، اینکه یه پرک قرمز شما میتونید اضافه تر بر اینا بردارید. یعنی وقتی اینو انتخاب بکنید، یه خونه اینجا براتون باز میشه، 4 تا پرک میتونید بردارید، ولی پرک 4م حتما باید قرمز باشه. خب یعنی فعلا حداقل قرمزش رو اضافه کردن، شاید بعدا سبز و آبیش هم اضافه کنن، فعلا قرمزش رو اضافه کردن. وایلد کارت بامر اینجوریه که شما میتونید به جای یه دونه تاکتیکال نید، که همون تاکتیکال نیدا بچه‌ها همین چیزا میشن دیگه، فلش بنگ و اسموک و استان و ای ام پی و تروفی و هارت بیت و اینا میشن تاکتیکالا. میگه آقا شما به جای تاکتیکال میتونید یه دونه دیگه چیز بردارید، لیدال بردارید، یا همون نیداتون. خب نید، سمتکس، ترمایت، ماین، اینا میتونید به جای اینا یه مدل دیگه اینا بردارید و تکراری هم نباید باشه. یعنی مثلا میتونی به جای ترمایتو، مثلا حالا من کرایو برداشتم، اینو نمیدونم چرا برداشتم، باید عوضش کنم. به جای مثلا ترمایت و کرایو میتونید یه ترمایت یه سمتکس برداری، یه ترمایت یه نید برداری، میتونید این کارو بکنی. این پرک قابلیتش اینه، 2 تا لیدال گرینید میتونید بردارید. تاکتیکال شیفت دقیقاً مثل همین بامره، منتها فرقش اینه که شما به جای مثلا 2 تا لیدال 2 تا تاکتیکال برمی‌داری، مثلا یه استان، یه اسموک، یه فلش، یه اسموک، یه مثلا هارت بیت، یه مثلا استیم مثلا. خب استیم هم جزء تاکتیکال ها حساب میشه دیگه. آره دیگه اینا هستش، استیم شاد. خب میتونید اینجوری شما بردارید. و واسه اونایی که حالا خیلی علاقه دارن با این 2 تا بازی بکنن، مخصوصا توی رنک مچ، توی هارت پوینت یا کیل کانفرمنت معمولا استفاده میکنن از اینا، میتونید اینا رو حالا بسته به دلخواه خودتون میتونید اینا رو انتخاب بکنید. اما آخرین وایلد کارت که میشه گفت یکی از مهمترین وایلد کارت‌های بازیه، وایلد کارت اوورکیله، پرک اوورکیل. قبلا پرک بوده توی کال آف دیوتی های قدیم، توی کال آف دیوتی موبایل تحت عنوان وایلد کارت آوردن. اوورکیل چیکار میکنه؟
اوورکیل اینجوریه که شما وقتی اوورکیل رو انتخاب میکنید میتونید 2 تا گان بزرگ حمل کنید با خودتون و این بعد از چند سال اومده توی کال آف موبایل. قبلا که نبوده، یعنی اولین بار اصلا اومده، ولی خیلی پلیرها منتظر این بودن و خیلی موقع من یادم زمان مثلا چپتر اول سیزنای همون سیزن 9 فکر کنم سیزن 9 بود، سیزن 9 که تازه بخش لودات این مدلی اومده بود، اون موقع پلیرها خیلی علاقه داشتن که اوورکیل بیاد. بعد الان آوردنش جزء وایلد کارد. حالا به شما اجازه میده که مثلا 2 تا گان بزرگ حمل کنید، میتونید یه اسنایپ حمل کنید، یه اس ام جی، یه مثلا رایفل، یه اس ام جی، 2 تا اس ام جی، یا کلا دیگه بسته به بازی خودتونه دیگه. توی مولتی پلیر شما میتونید 2 تا گان بزرگ حمل کنید، 2 تا پریماری گان به اصطلاح، اینا میگن گان پریماری، به پیستول و نایف اینا میگن سکندری. میتونید 2 تا پریماری گان بردارید. حالا من خودم نظرم بخوام درباره این پرک بگم، اولا که این پرک خب توی یه سری مچ‌های رنگ خیلی به کار میاد، مخصوصا سرچ اند دیستروید توی اون مود خیلی به کار میاد، ولی توی مچ‌های مثلا تیم دث مچ و اینا فکر نمی‌کنم به کار بیاد. کسی بعید بدونم 2 تا گان اصلا به درد نمیخوره. یعنی تو یه گان میتونی برداری، خب که حالا رنجای مختلفو باش بزنی، بعد دومیش هم یه نایف برمی‌داری که بتونی مثلا باش فست باشه، موومنتت سریعتر بری بیای. من خودم همین کارو میکنم، خودم از این پرک استفاده نمیکنم، حالا بازش کردم ولی استفاده نمیکنم ازش، ترجیح همینه که یه گام بردارم با یه نایف. ولی میگم واسه یک سری حالتهای خاص شاید به درد بخوره. بیشترین حالتی که این وایلد کارت به درد میخوره به نظر من توی بتل رویاله که شما ملزمی که یا ابوالفضل شما ملزمی که 2 تا گان برداری توی بتل رویال، 2 تا گان بزرگ. و الان خب سیستم بتل رویال لوداتی نیست مثل مولتی پلیر، باید بری از دراپ یه دونه گان بیشتر نمیتونی برداری. ولی الان اگر یه زمان مثل مولتی پلیر بشه و شما یه لودات کامل با پرک و نید و همه چی ورداریت توی لوداتت، شاید اون موقع در واقع اوورکیل خیلی به درد میخوره. حالا فعلا که نداریم این گزینه رو. این ماشینه چقدر صدا میده، این ماشینه چیه داداش؟ ببین عوضش کنم، از صدای نکره میده، برداریم ببینم. آره بخش لودات به این شکله. توضیحاتی نیاز بود درباره لودات و وایلد کارت بدم که جدیدن اضافه شده همین سیزن. توی بتل رویال هم ما یه سری وایلد کارت‌ها یه مدلی داریم، حالا نمیدونم اونا خودشون یه سری قابلیت‌های دیگه دارن و خیلی هم بیشتر از اینا، و والا بعد اونا رو بهتون توضیح میدم. اونا هم توی لوت کردن معمولا پیداشون میکنید، روی زمین افتاده لوت میکنی و وایلد کارت رو 3 تا هم میتونی برداری توی هر مچ، که سومی و یه دقیقه خاصی به بعد میتونی اونو برداری. فکر کنم سوم یا چهارم میتونی اونو برداری، نمیدونم دقیقاً. این از این. اما آخرین بخشی که خب دستخوش تغییرات زیادی شده توی این سیزن طبق معمول بتل پس. حالا ایونت ها هم فکر میکنم که تغییر نه، ایونت ها همون ایونت های قدیم، اون 2 تا لجند و یه دونه میتیکی که آوردن رو میتونی تغییر بدید با این قسمت هم چیزه، نه همونه فقط واسه من چون نرفته بودم توش هیچ فرقی نمیکنه. ایونت ها همونن، فقط همون بحث بتل رویاله که تغییراتی ایجاد شده توش. من هنوز نخریدمش، منتظرم صدش کنم بعد بخرم. حالا اسکینایی که ما اینجا داریم، حالا من یه نگاه بکنم، یه نظری هم بدم اینم چه جوریان اسکیناش. فرحو داریم که یه استایل غرب که نه، استایل آخرالزمانی انگار دارن. اصلا کلا این تم این سیزن یه مقدار آخرالزمانی طور صحرایی طور. حالا گانا هم که بهتون نشون میدم، مثلا این گانا گراو این سیزن اضافهش کردن، میبینید یه مقدار تمش تم آخرالزمانیه، روش توری انداختنم. چیکار دارید میکنید تو بازی؟ و به نظر من آیرون سایت خوبی نیست. حتی من راحت نیستم با آیرون سایت، شاید یکی دیگه خوب بازی کنه باشه، ولی من نیستم این آیرون سایتو. دیگه چی داریم؟ یه دونه کالین کارت لجند میده که قشنگه دیگه. اینجا مقدار بهتون چسمس میده، سی پی بهتون میده، یه بک بهتون میده. یه دونه KN44 میده که احتمال میدم چون KN44 آوردم توی بتل پس در واقع احتمال میدم که گانش هم قوی شده باشه. حالا من بعد اینو باش تستش بکنم، هم توی بتل رویال تستش میکنم، گیم پلیشو میذارم، هم توی مولتی پلیر. تمام این گانایی که معلوم نیست باف شدن نرف شدن، اینا همه رو گیم پلیاشو میذارم و شاید هم مثلا یه ویدیو جدا درست کردم درباره نرف و باف شدن گانای توی سیزن جدید. یه KN44 هم چیز دیگه، سیم خاردار دارش پیچیدن، بازم تم آخر زمانی داره یه مقدار. این یکی رو دوست دارم، این یکی واقعا اسکین قشنگیه.
این یکی اسکینش خیلی قشنگه، وید مکا مزوسیچ، یا اسم عجیب غریبی داره، برش کن، حالا اسمش مهم نیست خیلی، ولی سیسش چیز قشنگه. یه مقدار پهنه، یه مقدار زیادی پهنه، هم هدش پهنه، هم سرشونهاش پهنه به خاطر این اسکلتایی که داره. شاید توی فایتا یه مقدار سخت بشه باش بازی کرد، چون هر جایی تیر بزنن به این میخوره انقدر که بزرگه، مگر اینکه بازی اونقدر هوشمند باشه که اینا رو جزء بدن حساب نکنه، که فکر نمی کنم اینجوری باشه. ولی حالا یه دونه چیز اضافه کردن، یه دونه کیل استریک مولتی پلیر اضافه کردن به اسم رپس. چی کار میکنه؟ این توپا رو اینو از کال آف دیوتی بلک آپس 3 آوردن توی بازی. این چی کار میکنه؟ همونطور که میبینید یه سری توپ دیپلوی میکنه روی، یعنی از هوا میفته رو زمین این توپا، و توی مپ شروع میکنن به چرخیدن بین پلیرها. اگر به پلیری بخورن فکر کنم منفجر میشن و این تیغاشون هم شلیک میشن. آقا یه سری تیغ میقداره اینجا، این تیغا شلیک میشه و به پلیرهای دیگه میخوره و اونا رو میکشه. یعنی اونجا که حداقل اینطور بود، مگر اینکه اینجا عوضش کرده باشن. چیز خوبیه، باحاله. توی مخصوصا تیم دث مچ و کیل کانفرمنت و اینا به درد میخوره این کیل استریک. اما گانی که میده که دیگه گانایی که قراره بده توی این سیزن توی بتل پس SVD استاتیک برن، که اصلا چرا با این گانو آخه ازش چیز بدن، ازش اسکین بدن؟ آقا کی آخه میشینه این گانو بازی میکنه؟ نمیفهم آقا. این کسی هست الان این گانو که این گانو بازی میکنه تو کامنت ها بنویسه، آقا بنویسه من این گانو بازی میکنم. آقا خدای واقعا کی این گانو بازی میکنه؟ نه دمیج این آدم داره، نه فایر ریت این آدم داره، دقتش هم که ریدماله، فقط رنج. اما بعدی گانیه که جدیدن اضافه شده توی بازی، M1 گارانده، چیزی که اینجا نمیشه گاراند نمیشته. M1 گاراند تا اونجایی که من با این گان بازی کردم توی بتل رویال روی زمین میتونید این گانو پیدا کنید، مثل SKS خودمونه. یه مقدار حالا لحاظ آماری متفاوته، فکر کنم فایر ریتش کم و زیاد میشه، دقتش اینا، ولی همونه لحاظ خود باطن گان همونه. یه تاکتیکال، یه مارکسمن رایفلیه که مثل SKS تک تک میزنه واسه اونایی که دو انگشتی بازی میکنن. فکر نمیکنم بتونن با این گان بازی کنن، این مقدار سختشونه. اونایی که سه انگشتی به بالا بازی میکنن میتونن با این گان بازی بکنن، به شرط اینکه دقتشو داشته باشن دیگه. نمیدونم، حالا من خودم بازی نکردم با این گان، بعد بازی کنم ببینم که چه جوریه، چه مدلیه. ولی میدونم فایرتش بالاست، دمیجش هم خوبه، دمیج 48 50 تا دونه دمیج میده. اگر که همه تیرا رو بزنید به انمی، فکر میکنم با 3-4 تا تیر بیافته طرف. نمیدونم، بعد بازی کنم. ولی گان جدیدی که این سیزن اضافه کردن و قطعا هم طبق حالا چیزایی که هر سیزن داره اتفاق میفته توی کال آف دیوتی که قابل پیش بینیه، الان یکی از متاهای بازی، یکی از گانای باف بازی این گان. حالا بازی کنم دیگه باش، ببینم چی جوریه. یا ابوالفضل، یعنی حتی دنسش هم آخر زمانیه. مرسی بابت این کانسپت زیبا. یه دونه اینجا پروفایل فریم میده و یه اسکیل دیگه میده مکسیس که حجاب اسلامی سرش کردن. نمیفهم چه اسکینی آخه، کی با این بازی میکنه واقعا؟ چرا یکی با این اسکین بازی کنه؟ نیستمش من واقعا. دیگه چی بهمون میده این سیزن؟ بس ببینم. یه دونه ایزو میده. ایزو احتمالاً هم شاهد یه باف عجیب غریب روی ایزو باشیم، به خاطر اینکه باندلشو دادن و برای اینکه پلیرها رو مجاب کنن که برن بخرن بتل پس و این گانو قوی میکنن. خیلی ساده است، قابل پیش بینی هستن حرکات اکتیویژن. ایزو احتمال میدم که باف شده باشه، حالا بعد باش بازی کنم. ایزو قشنگی هم هست، خدایی بد نیست. دیگه چی داریم؟ اینجا تایپ 63 رایگان هم میده که آشغال محضه. یه دیار اچ هم میده که بازم آشغال محضه. اینو قبلا نداده بود، خیلی آشناس برام این چیزش. و اما اسکین تایر 50 بازی به اسم نایت، اسکین نایت که خیلی آشغاله به نظر من واقعا. اصلا نمیشه بهش گفت اپیک. چیه این آخه؟ هیچ چیز منحصر فردی جز موهای زشتش نداره. من نیستم این اسکین حداقل. و بازم طبق معمول یه باندل اپیک از همون M1 گاراندی که جدیدن اضافه کرده دیگه. این که میام این چیزا خیلی قابل پیش بینی ان توی اکتیویژن. هر سیزن یه گانه جدید میده، تیر 50 میاد یه باندل اپیک از همون گان جدیده میده. چیز خیلی ساده. حالا اگر
اگر این گان الان خوشگله، اگر که خود گانش هم قوی باشه میارزه که آدم مثلا بخواد با این اسکین بازی کنه، میارزه به نظرم. حالا ببینیم چه جوریه دیگه و بقیه‌اش هم که دیگه طبق معمول 30 پوینت‌های رایگان میده بهتون. این بود از تمام توضیحاتی که واسه مربوط به سیزن جدید کال آف دیوتی بود و چیز آنچنان خیلی عجیب غریبی اضافه نکردن، ولی همون چیزی که گفتم دیگه، بخش تنظیمات دستخوش تغییر خیلی زیادی شده بود و بیشترش هم ظاهری بود، لحاظ باطنی تنظیمات تغییر خاصی نکرده بود. بخش وایلد کارتا که جدید اضافه شده بود اون هم باز به نظر من جزء چیزهای جدید و خفنیه که نیاز بود حتما بیاد تو بازی، مخصوصا بخش اوورکیلش. همین بود از این ویدیو، امیدوارم که لذت برده باشید. لایک، کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. همونطور که اول ویدیو گفتم این تازه ویدیو اوله و خیلی ویدیوهای بعدی قرار خفن باشه، کلی آموزش داریم، کلی ریویو داریم مثل این ویدیو، لودات‌های مختلفو پیشنهاد میکنم، هم برای مولتی هم برای بتل گیم پلی‌های های کیل خفن. حالا کار داریم با این چنل، پس همین الان دکمه سابسکرایب بزنید که چنل رو گم نکنید. تا ویدیو دیگه بدرود.